خب سلام و عرض ادب. امیرحسین صالحی هستم از آکادمی پرشین فارکس. خیلی سریع میخوام 2 تا اسکریپت خیلی خوب که یکیش آماده است یکیشو باید کپی کنید و بنویسید. البته متنشو من پایین دیسکریپشن میذارم براتون. خیلی خوب میتونید اسکالپ های خیلی خوب بگیرید، مخصوصا روی نزدک، داو جونز یا داکس. خیلی خوب میتونید ازش استفاده بکنید. فقط باید دقت بکنید چه کاری من اینجا انجام میدم. من 4 تا فعلا براتون خام کردم. یه تایید دیگه هم از اسیلاتور میگیریم که البته زیاد مهم نیست. از رو خود چارت آن چارت میتونید کار بکنید. این اسکریپت رو میتونید حتی تو موبایل هم اضافه بکنید که اونم بهتون یاد میدم. یه ویدیو آموزشی دیگه مخصوص موبایلش رو براتون درست میکنم. البته زیاد هم فرقی نمیکنه، میتونید دسکتاپ مود بکنید صفحتون رو همینطوری استفاده بکنید. خب ابتدای کار که کندل های خود چارت رو شما باید عوض کنید. این استراتژی روی 5 و 15 دقیقه خیلی خوب جواب میده. تایم فریمتون هرچی بره بالاتر خطاش بیشتر میشه. رو بیشتر اینو یه جوری تنظیم کردم رو تایم فریم های پایین، به خاطر اینکه برای اسکالپ هست بهتر جواب بده. بتونید خیلی سریع ورود و خروج رو انجام بدید و سودتون رو از بازار بگیرید. فعلا ما روی 15 دقیقه متمرکز هستیم. ابتدای کار، اولین کاری که شما باید انجام بدین این اسکریپت رو که اینجا من نوشتم، یه متن هم میتونم تکست براتون بذارم اینجا، با گوگل درایو دانلود بکنید، اینجا پیست بکنید و اینو اگه بخواین دونه دونه اینا رو بنویسید 21 خط کد هست، یکم براتون سخت میشه. بهتره که کپی پیست بکنید. اینجا بیاین تو پین ادیتور پیست بکنید و اد تو چارت رو بزنید. این میاد براتون ECTC. این یک نوع سبک ورود، یک تایید ورود بر حسب ایچیموکو هست که با روش TC ادغام شده. خب این اولین اندیکاتوری که شما باید اضافه بکنید، ECTC. نیازی هم نیست دست بزنید فعلا بهش تا من اندیکاتور دومو اضافه کنم بهتون بگم که چطور ازش ما ورود میگیریم. خب ببینید ابتدای کار بهتون گفتم که فعلا کاری نداریم به کندل رو داریم نگاه میکنیم. حالا ما باید بیایم اندیکاتور دوم رو اضافه بکنیم. خب اندیکاتور دوم میاد اینجا از تو ایندیکیتورز، همون اندیکاتور اضافه میکنید. اینجا کلمه ای که باید سرچ بکنید لاینیر رگرسیون کندلز، سازندش هم دقت بکنید یه موقع اشتباهی اینو دانلود نکنید یا روی چارتتون قرار ندید. البته اسکریپت دانلود که نمیشه، میفته فقط رو چارت. خب اینه که شما میندازید میبینید که یک کندل فرمیشن دیگه اضافه میکنه. انگار مثلا چارتتون 2 تا میشه. به خاطر اینکه تایید درست بگیرید ازش میان اینجا کندل های خود چارت رو هید میکنید. برای هید کردن ببینید میاد روی این قسمت این 3 نقطه رو میزنید، مو رو میزنید، میری روی هاید و اینو کلا کندل اصلی خود چارت رو میبندید. خب حالا این به چه صورت میتونه به ما تایید بده؟ احتیاج به کم تغییر داره این یکی اعدادش، به خاطر اینکه ما روی تایم پایین تنظیم میکنیم و میخوایم به صورت کوتاه مدت اسکالپی روش پوزیشن بگیریم. میایم اینجا توی ستینگ لاینیر رگرسیون یا همون لاین رج قسمت هایی که بهتون میگم رو تغییر میدید. فعلا کاری به استایل نداریم. میایم توی اینپوت ها این قسمت سیگنال اسموتینگش رو میایم به عدد 7 یا 8 تغییر میدیم که حالا من بهتون میگم چه فرقی داره. اینو تغییر میدید. یک مقدار میاد این برتا. اگر صفحه متا تریدرتون دارکه خط و سفید در نظر بگیرید. اگر دارک نیست به این صورت میبینید روشنه، میاین خطی که انداخته رو رنگش رو تغییر میدید به این صورت. میاین توی استایل
قسمت پیلوت. خط رو حالا یه رنگی میذاریم که بیشتر مشخص بشه، چون الان دارک استفاده نمی کنیم. من مشکی میندازم لاین رو یه ذره عریض‌تر میکنیم که بتونیم سیگنال ورود رو ازش بگیریم. ببینید اگر اینجا ما بیایم پنلمون رو دارک بکنیم دیگه معلوم نمیشه، مجبوریم بیایم اینجا اینو دوباره وایت یا سفیدش بکنیم. حالا من رو همین دارک براتون توضیح میدم، چون خودم روی موبایل معمولاً با دارک کار میکنم. خب EGTC رو که انداختیم، لاین ریج هم که انداختیم، حالا چطور از اینا باید ورود بگیریم؟ ببین به این صورت ما ترید میکنیم. همون استراتژی چراغ سبز که بهتون آموزش دادم رو اینجا هم مد نظر قرار میدیم. خب ببینید الان فکر کنید که این گذشته بازاره، اینا رفته و ما الان اینجاییم، داریم بازار رو میبینیم، این کندل ها دارن حرکت میکنن. امروز یک روز تعطیل هست و میخوایم اینو در نظر بگیریم که استراتژی ورود و خروجش به چه صورته. خب ما یه دونه ایچیموکو داریم اینجا که تنکان-سن و کیجون-سن هستن. اصلا کاری به اینا نداریم فعلا، فقط به خاطر اینکه بیشتر واضح‌تر بتونید با اینا ورود بکنید، من بهتون پیشنهاد میدم رنگش رو عوض بکنید. یعنی بیاین جای رنگ قرمز و آبی رو تغییر بدید. قرمز رو بکنید آبی و آبی رو بکنید قرمز، به این صورت که متوجه بشید هر موقع آبی زیر قرمز قرار میگیره باید وارد پوزیشن های شورت بشین و هر موقع آبی بالای قرمز باید وارد پوزیشن لانگ یا خرید بشید. خب ببینید تایید اول به چه صورته. یکی از اینا زودتر وارد پوزیشن میشه. موقعی که الان پوزیشن توی سقف قرار گرفته، از این ورم RSI ما که حالا یک مقدار تنظیماتش رو به هم ریختیم میاد به ما اخطار اشباع خرید رو نشون میده که گفتم اصلا میتونید از اسیلاتور هم هیچ تاییدی نگیرید، هر سه تایید رو میتونید همینجا روی خود چارت بگیرید. خب ببینید این خط سفید هر موقع کندل ازش عبور کرد اولین تایید شما میشه. یعنی الان کندل 15 دقیقه‌ای نزدک از این خط سفید ما وقتی عبور کرد وای میسیم کلوز بکنه، کندل بعدی زیرش اوپن شد، دیگه مطمئنیم که این برای فروش اسکالپ ما آماده شده. خب اینجا تایید اول ما گرفتیم. حتی میتونیم از الگوهای کندلی هم برای تایید استفاده بکنیم. این اسیلاتور هم داره به ما نشون میده که این خط زیر خط زرد آماده فروشه. اینجا هم دوتا تایید سوم رو در زمان پیچیدگی چارت، موقعی که چارت لایوه، این دوتا به هم سریعا برخورد میکنن. موقعی که به هم برخورد میکنن و آبی فوراً خارج میشه از خط قرمز، از هم دیگه کاملا جدا میشن. ببینید الان این ادامه لایوی که دیگه بسته شده، وقتی که جدا میشه اینم میشه تایید سوم ما. خب حالا کی باید پوزیشن رو ببندیم؟ استاپ رو باید کجا بذاریم و تارگت ما کجاست؟ ببینید توی اسکالپ میتونید به روش‌های مختلف سودتون از بازار بگیرید، یا میتونید برای خودتون حالا بخوایم مثلا گرید گپ هم استفاده نکنیم، بگیم مثلا الان خیلی از کسایی که ویدیو ما رو دارن میبینن نمیدونن اصلا استراتژی گرید گپ که ما داریم باش کار میکنیم چی هست. یعنی استراتژی 2 مرحله‌ای 3 مرحله‌ای که ما ورود میکنیم و ضرر رو تبدیل به سود میکنیم رو فکر میکنیم الان کاربرا اصلا بلد نیستن و نمیدونن. اگر بخوایم فقط تک مرحله‌ای اینجا اسکالپ بکنیم و اینجا یه سل بکنیم، سل شما پایان بسته شدنش میشه تیپیتون اینجا. موقعی که کندل اولین کندل سبز تشکیل میشه، شما دیگه باید آماده بستن پوزیشنتون بشید. ببینید اسکالپ جوریه که باید پای سیستم بشینید، اینجوری نمیتونید بیاین اینجا تیپی و استاپ بذارید بعد خودتون برید بیرون یا از چارت بیاین بیرون. کلا اسکالپ طوریه که باید حتما پای چارت باشید، تیپی و استاپتون رو ادجاست بکنید، مودیفای بکنید یا دستی
اینو مدیریت بکنید. ببینید اگر اینجا شما سل کردید میدونید که استاپتون کجاست. ببینید کاملا استاپ مشخصه. اگر اینجا اومدید بای کردید استاپتون قشنگ مشخصه، یعنی قشنگ میدونید اینجا بعد کجا استاپ بذارید. اینجا بالای خط سفید ورود کردید، کجا باید استاپ بذارید؟ ذره حالا پایین‌تر. اینجا اگر پایین خط سفید فروش انجام دادید باز هم میدونید کجا باید استاپ بذارید. استاپاتون میتونه خیلی کم باشه واسه اسکالپ، چون اسکالپ معمولاً با حجمی که شما سوینگ میکنید اسکالپ نمیکنید. مثلا اگر شما بخواید اینو اصلا در نظر بگیرید 4 ساعته باشه، از اینجا تا اینجا خیلی سود میشه توی کندلای 4 ساعته، ولی دیگه تو 15 دقیقه به خاطر اینکه سودتون بیشتر باشه مجبورید یک مقدار از اهرم مارجین بیشتری استفاده بکنید، یعنی مجبورید 2 برابر حجم وارد بشید. البته نباید از مدیریت سرمایه کلا خارج بشید. برای مثلا اگر حسابتون به صورتیه که میتونید سوینگ مثلا 1/100 بگیرید، اینجا اسکالپ 2/100 باید بگیرید، یعنی 2 برابر اون حجمی که رو 4 ساعته میگیرید، که حالا قوانین مدیریت سرمایه مداخله کانال کلا توضیح دادیم، بر مبنای گریدگپ و ATR هست. خب ببینید اینجا شما ورودتون انجام دادید، خروجتون یا میتونه دستی باشه، اولین کندل سبزی که شما رؤیت کردید و میتونید ببندید، یا برخوردش به خط سفید. 2 تا راه خروج دارید شما. خب اینجا که دیگه بازار بازمونده رو کاری ندارم، یه دونه پوزیشن خریدم بیاریم. ببینید اینجا قرمز بوده، بلا فاصله تا از سفید عبور کرده، اینجا دیگه داشته به هم دیگه پیچیده شدن. اینجاها دیگه تایید خرید رو داده، یعنی تایید دوم، تایید اول، تایید دوم رو داده. شما ببینید قبلش هم تایید اول رو اصلا RSI به شما داده، RSI تایید اول رو داده، تایید دوم رو خط سفید داده یا همون لاینیر رگرسیون، تایید سوم هم ایچیموکو به ما داده. یعنی اگه بخواید دیگه خیلی تایید ورود بکنید میتونستید اینجاها ورود بکنید، کندل دوم هم ببنده، کندل سوم شما بیاین ورودتون رو انجام بدید. به این صورت استاپتون هم که مشخصه. باز من این خط رو تکون میدم. اگر شما اینجاها ورود کرده باشید، یعنی بای کرده باشید، استاپتون میتونه اینجا باشه یا میتونه اینجا باشه، یکم پایین تر که استاپ هانتم نشید. اینجا میتونه باشه. شما اینجا ورود کردید، اینجا استاپ دارید، TP هم دارید تا این بالا. خب اگر سوالی داشتید زیر همین ویدیو بپرسید، بهتون جواب میدم. متشکرم که کانال ما رو دنبال میکنید. وقتتون بخیر. از این آموزش‌ها از این بعد براتون بیشتر میذارم. این یه استراتژی خیلی ساده بود، زیادم پیچیده نبود، که خود من هم ازش استفاده میکنم برای اسکالپ روی سهام ها. البته خیلی پیچیده تر از این هم هست. شما بخواید ورود بکنید باید اخبارم در نظر بگیرید، باید بیاین تمام اون سهام‌های شرکت‌های سهامی که داخل نزدک هستن و با تو سایت باها چک بکنید، ببینید کدومشون بیشتر رشد کرده، کدومشون کمتر رشد کرده، چارت اونا رو هم همسانی بگیرید، بعد بیاین ورود بکنید، که حالا اونا رو توضیح نمیدیم فعلا. این استراتژی خیلی ساده بود که میتونید اینو اجرا بکنید روی تریدینگ ویوتون، چه موبایل چه کامپیوتر، و ازش استفاده بکنید. و اینم بهتون بگم اگر بروکرتون اجازه ترید پنل یا اجازه ورود به پوزیشن از روی خود تریدینگ ویو رو بهتون نمیده، حتما شما باید یک مانیتور دیگه یا یک موبایل دیگه یا تبلت دیگه داشته باشید، اینجا همزمان بیاین مشاهده بکنید، اینو تایید رو بگیرید، بعد با یه دستگاه دیگه با یه دیوایس دیگه بیاین اسکلپ رو انجام بدید.
نمیتونید همزمان با یه گوشی هی برید سویچ کنید بیان رو ترندینگ ویو ببینید چی شد از اون بعد بیان ورود بکنید. البته میتونید اسپلیت اسکرین هم بکنید ولی خب صفحتون کوچیک میشه و یک مقدار سخت میشه. بهتره که 2 تا دیوایس داشته باشید، یه مانیتور برای مشاهده و تاییدگیری و یک دیوایس هم برای ورود و خروج. سپاسگزارم، امیدوارم که لذت برده باشید.